امام رضا فدات شم، فدای صحن و سرات شم، فدای ایوون تلات شم، دلم برات تنگه، فدای کبوترات شم، فدای لطف و عطات شم، فدای اون زائرات شم، دلم برات تنگه. میشه کاری کنی منو یاری کنی، زندگیمو آقا تو خدایی کنی، دوست دارم صدات کنم تو هم منو صدا کنی.